برنامه را با چند خبر کوتاه پی می‌گیریم. اداره بازرسی ویژه آمریکا برای بازسازی افغانستان سیگار گفته که به دلیل وجود ذخایر بزرگ تریاک در افغانستان، تجارت این مواد در این کشور ادامه یافته است. سیگار روز جمعه 12 مرداد گفته است که طالبان در برابر ذخایر بزرگ تریاک هیچ کاری انجام ندادند. به گفته سیگار در حال حاضر بازار فروش تریاک در افغانستان سیر صعودی دارد و قیمت‌ها نیز افزایش یافته است. طبق ارزیابی این نهاد، افزایش روزافزون قیمت تریاک در بازار افغانستان سبب احتکار نیز شده است. سیگار گفته که گزارش‌های تحلیلی نشان می‌دهد که مقدار تریاک ذخیره شده در افغانستان همچنان قابل توجه است و به 16500 تن می‌رسد. بارندگی‌های اخیر در لاهور پاکستان رکورد 44 ساله را شکست و در ایالت خیبر پختونخوا نیز جان 24 نفر را گرفت. در همین حال سازمان مدیریت بحران ملی در ایالت خیبر پختونخوا واقع در شمال غرب پاکستان اعلام کرد که بارش شدید باران و جاری شدن سیل منجر به جان باختن 24 نفر از جمله چند زن و کودک شد. گفتنی است این بارندگی ها باعث طغیان چند رودخانه اصلی در استان خیبر پختونخوا شده و سازمان مدیریت بحران ملی را به دلیل ترس از گسترش سیل در حال آماده باشه کامل قرار داده است. شهر لاهور امروز نیز شاهد بارش شدید باران بود که باعث آب گرفتگی بسیار از خیابان‌ها و مختل شدن زندگی مردم شد. در تابستان سال 2022 و در پی بارندگی‌های شدید ناشی از تغییرات آب و هوایی در پاکستان، 1739 نفر و تحت تأثیر قرار گرفتن 30 میلیون از اهالی این کشور شد. سیل 2 سال پیش باعث شد تا پاکستان متحمل 30 میلیارد دلار خسارت مالی شود. سازمان ملی فناوری اطلاعات و ارتباطات ترکیه صبح جمعه 12 مرداد اعلام کرد که شبکه اجتماعی اینستاگرام به دلیل سانسور و حذف برخی اخبار حقیقی در سراسر کشور مسدود شد. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه، به نقل از خبرگزاری TRT، اینستاگرام در ترکیه تا مدت زمان نامشخصی فیلتر شده است. این اقدام دولت رجب طیب اردوغان واکنش گسترده کاربران ترک را در پی داشت. بنابر گزارش ها تا ژوئیه 2024 ترکیه 59 میلیون کاربر فعال در اینستاگرام دارد. این رقم معادل 68% از جمعیت کشور ترکیه است. بزرگترین رده سنی کاربران ترک را افراد بین 25 تا 34 سال تشکیل می‌دهند.